من از هر وقت که بیادم میاد ایستم توی ساختمان خیلی کمتر از محیط بیرون بوده. یعنی تو خونه هم که هستم اگه 1 ساعت تو فضای ساختمان هستم باید حتما 1 ساعتی بیام بیرون، گشتی بزنم، یک بیلی بزنم، یک تخمی بکارم، یه پرنده‌ای ببینم تا دوباره بتونم برگردم به ساختمان. در یه دوره‌ای که کار ترجمه می‌کردم خب مجبور بودم که ساعت‌های متمادی یک جا بشینم و کار کنم که خب کار خیلی تلخی بود و بعد برای از بین بردن این تلخی خب مدت خیلی بیشتری میرفتم کوه، بیابون و جاهای مختلف. به طور کلی اهل رفتن بیرونم، یعنی مثلا با یه اکیپی از دوستان که بیشتر از 37 ساله که این اکیپ تداوم پیدا کرده، ما تقریبا هر جمعه بیرون میریم و اکیپ قانونی برای خودش داره که هیچ کس نمیتونه که ترک کنه 1 هفته و نیاد مگر اینکه فقط در اثر مرگ فوت کرده باشه. بنابراین تقریبا این همیشه این رفتن به بیابون، رفتن به کوه وجود داره. هر از گاهی هر 2-3 ماه یه دفعه یک کوه طولانی مثلا فرسون 3-4 روزه میرم. پیاده روی هر روزه تقریبا 1 ساعت رو حداقل انجام میدم. من به تعینات زندگی خیلی علاقمند نیستم، ولی به این که یک فضای بزرگی برای تنفس داشته باشم تو خونم خیلی دوست داشتم همیشه. مثلا برای مدت‌های مدید یک خونه بزرگ داشتم که توش یک ساختمان کوچیک بود و بقیه حیات ولو بود. اول بهار که میشد ازش لاله و شقایق و همه چی میومد بیرون. وقتی که دوستان میومدن میگفتن خیلی زیباست. 2 ماه بعد که میومدن که خشک شده بود میگفتن انگار به اینجا نرسیدی. ولی من در هر دو مورد نقشی نداشتم، اون چی بود که به طور طبیعی پیش می آمد. هیچ گل و گیاه منظم رو دوست ندارم، هیچ گیاه زینتی آپارتمانی رو اسمش بیاد ندارم، ولی یک گیاه وحشی تو طبیعت اگر نتونم بفهمم که این چه گونه است و از چه خانواده است، تا هر وقت که نمیفهمم همینطوری آزارم میده، دلم میخواد که بدونم چی هست. من آدم سحرخیزیم، صبح خیلی زود بیدار میشم. اون موقعی که جوان بودم دیگه مثلا هوا که روشن میشد، حالا دیگه خیلی پیر شدم، کم خوابتر شدم، دیگه مثلا اگه ساعت 5 صبح بیدار بشم دیگه خوشحالم، خیلی از وقتا زودتر از اون. اهل مطالعه مداوم نیستم، کتاب میخونم ولی خوره کتاب نیستم، بیشتر از اون خوره بیابونم که دلم میخواد بیرون باشم، تو طبیعت سرکی بکشم، اگه بتونم یک راز جدیدی برای خودم کشف کنم، اگه بتونم یک کشف کوچولویی بکنم که یک چیزی رو که تا به امروز نمیدونستم خودم پیدا کنم بدونی که به کتابی مراجعه کرده باشم. هنوزم از اینها هر کدومش که میرسه شوقی در من ایجاد میکنه. خیلی دوست دارم که کارهام رو با وسایل اولیه دم دستی انجام بدم. دوست ندارم یک ابزار ساخته شده رو به کار بگیرم. اگر بتونم اون رو با چیزهای اولیه‌ای که دور برم ریخته درست کنم به مراتب خوشنودترم. اگر بتونم با یک شیوهی از یه درخت میوه بیارم پایین ترجیح میدم تا این که بخوام یک نردبون بذارم از درخت برم بالا. در هر صورت من هنوز خیلی از وقتا با یک چیز کوچولو مثل یه بچه میتونم خوشحال بشم. چیزهای ساده کوچیک. هیچ وقت عشقی به این که یک چیز نو بزرگ گران داشته باشم نداشتم، ولی عشق این که یک نفر یه پرنده تازه به من نشون بده، یه سوسک تازه برای من بیاره، یک کتاب خوب بیاره، یک رسیپی دستور غذای خوب به من نشون بده، منو شادمان میکنه. آشپزی رو دوست دارم، نونوایی رو دوست دارم، دوست دارم که از مواد اولیه مواد غذایی بسازم، دوست دارم که خودم ماست ببندم، کره بگیرم، دوست دارم که خودم نون بپزم، انواع و اقسام نون ها رو، و خلاصه توی آشپزخونه‌ام وقت زیاد صرف میکنم. با سینما خیلی میونه خوشی ندارم، باید گرفتار یک فیلم بشم که بشینم و اون تماشا کنم. ولی موسیقی بسیار دوست دارم، موسیقی متنوع دوست دارم. در یک سر طیف
موسیقی کلاسیک باخ رو دوست دارم، ولی از این طرف هم موسیقی مقامی مناطق مختلف ایران رو دوست دارم. کتاب میخونم، هم رمان میخونم، ولی بخش عمده کتابخونی من کتاب علمی هست، یا اینکه کتابی که ببینم چه چیزی میتونه برای ترویجش بین عامه مردم مناسب باشه یا بتونه به دانشجویان کمک کنه. یه روزی خودم ترجمه میکردم زیاد، ولی امروز که دیگه حوصله ترجمه نمیکنم، در حال حاضر سعی میکنم هر جوون علاقه‌مندی که پیدا میکنم یک کتابی گلش بندازم و تشویقش بکنم که اون رو ترجمه بکنه. از خیلی از تسهیلگران میخوام و ترغیبشون میکنم به این که بشینن تجربه های خودشون، یافته های خودشون رو از مدرسه و از تسهیلگری بنویسن و اینا رو به شکل روایت هایی مجموعه کنن و کتاب کنن که اینها بتونه کمک بکنه به این که این ایده در جامعه بسط بیشتری پیدا کنه. به کار آموزشی بچه هام کاری نداشتم هیچ وقت. بهشون میگفتم که 10 بگیرین فقط برای که شهریورتون حرام نشه، تابستونتون حرام نشه، از نظر من کافیه. بنابراین اونها اونجوری که خودشون دلشون خواسته درس خوندن. هیچ اعتقادی به نظام آموزش نداشتم، نه خودم هیچ وقت اونو جدی گرفتم، نه بچه هام رو به اصطلاح تحت فشار گذاشتم. هیچ یادم نمیاد که هیچ کلاس تقویتی یا هیچ کلاس تکمیلی، کلاس نقاشی، کلاس موسیقی یه چیزی رو به اجبار من رفته باشن. گرچه که نمیتونم زیاد درباره زندگی اونها بگم، اونها به خودشون مربوطه، ولی به عنوان یک مثالی از مسیری که رفتن اگر بگم، مثلا من یادمه که دخترم کوچیک بود و خودش میگفت که من میخوام که معمار بشم. گل و گیاه ها رو جمع میکرد یا منجوقا رو کنار هم دیگه به شکلهای مختلف میشید و الان هم یک معماره و معماری هم هست که شیوه معماری خودشو بسته به علایقش به طبیعت انتخاب کرده. یا مثلا پسرم با میل خودش رشته تحصیلی خودش رو در دانشگاهی که خودش میخواست انتخاب کرد، ولی بعد از یه مدتی گفت که نه، مهندسی رو دوست ندارم، چیکار کنم؟ من گفتم اگه نمیخوای خب ترکش کن. بعد که دید از جانب من فشار نیست، خب ادامه داد، ولی بعد از مهندسی رفت سراغ علوم انسانی. خب در رشته مورد علاقه خودش هم کاملا موفقه. هر چی که خواسته کرده، خواسته نقاش باشه نقاشی کرده، خواسته شاعر باشه شعر گفته، خواسته که عکاسی کنه عکاس نسبتا موفقیه. من تا جایی که میبینم از زندگیش لذت میبره. هر دوشون میبینم که از زندگیشو خوشنودن. درسته که زندگی مشقات داره، گرفتاری ها داره، اونا هم مثل همه دارن، ولی من یک بار نشیدم که بگن ما خطا کردیم که این مسیر رو رفتیم. مسیری که خودشون انتخاب کردن. بنابراین به نظرم میاد که اگر ما کودکانمون رو تحت فشار نذاریم و اجازه بدیم اون بشن که خودشون میخوان، شاید خیلی زندگی دلچسبتری داشته باشن، شاید موفقیت‌های بزرگی گیرشون نیاد، شاید آدم‌های برجسته‌ای نشن. ولی اگر ما پدر مادری هستیم که بچه‌هامون رو دوست داریم، به خرسندی و خوشبختیشون باید بیشتر توجه داشته باشیم تا با موفقیتشون یا اینکه منابع مالیشون. و بنابراین اون چیزی که هم تجربه شخصی میگه، هم در مطالعاتم میتونم بهش اشاره کنم، اینه که اگر کودکان آزاد گذاشته بشن، اون بشن که خود میخوان، شاید از زندگیشون راضی تر باشن.